استادی تعریف میکرد درباره زن عاقل و فهیم و کاردان و قاعده فهم مثل این خواهرمون هر شب از دست مرد خشنش کتک میخورد، مشت و لگد کتک که به تنگ آمده بود. تا یکی از شبها، یکی از روزها بحثشون شد و شروع کرده فحش‌های زشت ناموسی به همسرش و مشت و لگد تا اونجایی که تونست به همسرش کتک زد. همسرش همطور خوابیده بوده، گریه میکرده، آه میکشیده. یک دفعه صدای زنگ در به صدا در میاد. خواهرها و برادرها خوب گوش بدن، صدای زنگ در به صدا در میاد. مرد تو حال نشسته بوده، خودخوری میکرده، هنوز عقدش تخلیه نشده، از بس که کتکش زده حالا خودخوری بعد از کتک زدن. صدای زنگ در به صدا در آمد. وقتی مرد رفت دم در رو باز کرد، دید که پدر خانمشه، مادر خانمشه، برادر خانمشه، باجناقشه، همه آمدن مهمانی. مرده به ظاهر طوری نشان داد که خیلی خوشحاله، ولی از اون طرف ترس و وحشت مرده رو فرا گرفت. حالا چه کار کنم؟ اگر این دخترشان، این خواهرشان که همسر منه، الان اسرار منو برباد بده، بگه به برادر گردن کلفتش، بگه به پدرش، بگه به باجناقش، بگه به اون یکی، بگه به خواهرزادش، اینجا چه کارش میکنن؟ الان خودش تنهاست، انتقام ازش میگیرن و دست دخترشون و خواهرشون میگیرن، از خانهش خارج میکنن. اما اون خواهرمون زندگیشو دوست داشت. نمیشه که هر روز ازدواج کردن که لباس نیست که دکمش باز بکنید نشد میرم. باید زندگی رو ساخت، باید مشکل رو حل کرد. هیچ مشکلی نیست که حلی نداشته باشد، به شرطی که ما خواهان حل مشکلاتمون باشیم. بالاخره زندگیشو دوست داشت. با این همه کتک کاری میفهمید که خانه پدر یک روز، دو روز، زنی که از خانه پدر رفت بیرون، رفت خانه مرد، دیگه تو خانه پدر برگشتی ندارد و جاش نمیشود. دیگه احساس حقارت میکند، دیگه احساس میکنه که اونجا اضافیه. خواهرم باید با این دید نگاه به زندگیت بکنید، نه اینکه با کوچکترین مشکل، با کوچکترین نصیحت چادر رو بردارید یلا طلاقم بده. الان ابزار زنها همین شده، با کوچکترین مشکل و سختی تو زندگی یلا طلاقم بده، یلا طلاقم بده. طلاق حل نیست. ببین این خواهرت، ببین این زن مسلمان، این زن قاعده فهم، هر شب کتک کاری، اما میگه همین کتک باز از خانه پدر بهتره که بر بگردم. امید دارم که یه روزی اصلاح بشود. میگه پدر سوال کرد که فرزندم دخترمون کجاست؟ گفت بابا الان صداش میزنم تو اتاق خوابه، الان صداش میزنم بیاد خدمتتون. چه مفاجعه‌ای، چه سعادتی. منت گذاشتید امروز آمدی خانه رو نورانی کردی. رفت در اتاق به زنش گفت زن، خانوادت آمدن، در رأسشون پدر و مادرت، بلند شو بیا بهشون سلام کن. زن بلند شد، سر و صورتش و اشکاشو پاک کرد، ولی دلش پر بود. سعی کرد که خودشو نشون نده. آمد تو حال تا پدرش رو دید، دلش به حال خودش سوخت. از یک طرف وسوسه میشد که بگه، از یک طرف میگفت زندگیمه، باید تحملش کنم. پایان شب سیاه سفید است، گر صبر کنی ز غوره حلوا سازی. از صبر و ضیا انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب. کسی که به خاطر خدا صبر کنه بر سختی زندگیش، خدا راهی رو برای نجاتش و هدایتش مهیا میکند. میگه بلند شدم رفتم دست پدرم رو بوسیدم، همینجا دلش پر میشه. میگه بابا چرا گریه میکنید؟ پدرش میگه بابا از حالا مردش هم ایستاده منتظره که چی میگه این مردم. زنم گفت بابا این از اشک شوق و خوشحالی به دیدار شماست. زیارت غیر منتظره بود، انتظار نداشتم که کل خانوادم امشب تو خونم باشن. وقتی که آقا گفت که بلند شو که بابا و مامان و برادرها و خواهرها همه آمدن، نتونستم خودم رو کنترل بکنم. بابا این اشک خوشحالی است. مرد خیس عرق شد اونجا. اون اشک شوق داره میریزه، این اشک شرمندگی داره میریزه. همه نشستن، پذیرایی شد. بعد از اینکه رفتن، مرد در خلوت خودش به خودش گفت
ای بی انصاف، ای مجرم، ای بی رحم، ای نمک نشناس، ای ناسپاس، ای ناشکر. چه فرشته ای تو خونت تو قدرش نمیدونستی؟ چه فرشته رحمتی تو خونته تو قدرش نمیدونستی؟ معذرت خواهی کرد، فرداش رفت بازار یک هدیه نفیس و ارزشمندی خرید برای همسرش. از این رو به این رو شد، آمد تو خونه. خوب گوش بدن خواهرها و برادرها، این مرد غرورشو خورد کرد، بلند شد پیشانی همسرش زنشو بوسه زد و به گریه افتاد و گفت حلالم کن، قدر تو رو نفهمیدم، ندونستم که خدا چه فرشته نجاتی به من داده. تو اسرار منو حفظ کردید، تو سبب شدید که خانه من حفظ بشه، زندگی من حفظ بشه. چنین زنهای وجود دارن با این همه صبر و استقامت و تحمل و قاعده فهمی. زن کنیز مرد نیست، زن مکمل مرده، زن ایمان مرده، زن تقوای مرده، زن مسکن مرده، زن لباس مرده، زن امنیت و آرامش مرده. زن که نباید کتک زد، دختر مردم که نباید کتک زد، مادر بچه هاته. با کتک که دردی دوا نمی شود، با مشت و لگد و فحش‌های ناموسی به همسر